یا مبارک مرشدی قطب و قیوم جهانی یا مبارک مرشدی دست خیر ارس و جانی یا مبارک مرشدی دست خیر ارس و جانی یا مبارک مرشدی مرحمت فرما به حال عاشقان بی‌فنا مرحمت فرما به حال عاشقان بی‌فنا در محبت مهربانی یا مبارک مرشدی در محبت مهربانی یا مبارک مرشدی قطب و قیوم زمانی یا مبارک مرشدی دست خیر انس و جانی یا مبارک مرشدی مرحمت فرما به حال عاشقان بی‌فنا مرحمت فرما به حال عاشقان بی‌فنا در محبت مهربانی یا مبارک مرشدی در محبت مهربانی یا محمد در محبت مهربانی یا مبارک مرشدی از ازل میره رخت در سینه های ما بود از ازل میره رخت در سینه ما بود است ای که ماه آسمانی یا مبارک مرشدی ای که ماه آسمانی یا مبارک مرشدی ای که ماه آسمانی یا مبارک مرشدی از خیر انس و جانی یا مبارک مرشدی از خیر انس و جانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی از ازل میره رخت در سینه ما بوده است از ازل میره رخت در سینه ما بوده است ای که ماه آسمانی یا مبارک مرشدی ای که ماه آسمانی یا مبارک مرشدی دست خیر انس و جانی یا مبارک مرشدی دست خیر انس و جانی یا مبارک مرشدی نائب پیغمبری احیای سنت میکنی نائب پیغمبری احیای سنت میکنی در طریقت پهلوانی یا مبارک مرشدی در طریقت پهلوانی یا مبارک مرشدی دست خیر انس و جانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی دست خیر انس و جانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی از ازل میره رخت در سینه ما بوده است از ازل میره رخت در سینه ما بوده است ای که ماه آسمانی یا مبارک مرشدی ای که ماه آسمانی یا مبارک مرشدی دست خیر انس و جانی یا مبارک مرشدی دست خیر انس و جانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی دست خیر انس و جانی یا مبارک مرشدی دست خیر انس و جانی یا مبارک مرشدی هر که بیند سوی تو مشتاق رویت می شود هر که بیند سوی تو مشتاق رویت می شود دلربای مهربانی یا مبارک مرشدی دلربای مهربانی یا مبارک مرشدی
یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی هر که بیند توی تو مشتاق رویت بشود هر که بیند توی تو مشتاق رویت بشود دلربای مهربانی یا مبارک مرشدی دلربای مهربانی یا مبارک مرشدی دستگیر سجانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی عاشقان در عشق تو میزنند عاشقان در عشق تو میزنند ای که چون بحر روانی یا مبارک مرشدی ای که چون بحر روانی یا مبارک مرشدی ای که چون بحر روانی یا مبارک مرشدی دستگیر سجانی یا مبارک مرشدی دستگیر سجانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی دستگیر سجانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی اولیا در حیرت اوج کمالات توام اولیا در حیرت اوج کمالات توام بادشاہ این جهانی یا مبارک مرشدی بادشاہ این جهانی یا مبارک مرشدی بادشاہ این جهانی یا مبارک مرشدی دستگیر سجانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم زمانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم زمانی یا مبارک مرشدی اولیا در حیرت اوج کمالات توام اولیا در حیرت اولیا در حیرت اوج کمالات توام بادشاہ این جهانی یا مبارک مرشدی بادشاہ این جهانی یا مبارک مرشدی دستگیر سجانی یا مبارک مرشدی دستگیر سجانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی قاصر است ادراک ما از وصف کیف و کار تو قاصر است ادراک ما از وصف کیف و کار تو میر ویسی را بخوانی یا مبارک مرشدی میر ویسی را بخوانی یا مبارک مرشدی دستگیر سجانی یا مبارک مرشدی دستگیر سجانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی دستگیر سجانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی قطب قیوم جهانی یا مبارک مرشدی